خدای متعال گیاه زنده را منبع رزق همه جانبه آحاد مردم قرار داده. یعنی گیاه هم منشأ خوراک است، هم منشأ داروست، هم منشأ تنفس است، هم منشأ جمال و زیبایی طبیعت، آسایش دهنده روح و نگهدارنده جسم انسان. بنابراین ایجاد گیاه زنده و حفظ گیاه زنده یک وظیفه عمومی همه انسان هاست، چون انسان ها همه به گیاه وابسته هستند. به همین جهت است که تأکید میکنیم، همیشه هم تأکید کردیم که تخریب جنگل ها، تخریب محیط زیست و نابود کردن رویش های گیاهی و درخت و سبزه روی زمین، این تخریب منابع ملی است و ضربه به منافع عمومی جامعه است.